پتو حلقش در میاد. خیلی پتو کل پتو رو کرده تو دهنش. لنکه نه نوشته کت چرمی رو فکر کرده یه حیوان دیگه است. کل کت چرمی رو خورده. شکمش رو باز کرده؟ نه دهنش داره. کمک زاب نمیشه تو شکمش. چه داره؟ خب میدونم اگه خب چرم که پوست گاو. ماما بیبی اگه گاو میتونه بخوره هضم میشه به استخونش، چرا اونش هضم بشه؟ استخونت که میمیری تو زمین یه میلیون سال میمونه، بچه تو شکم اون نمیمونه، نیم از بین میره. خب اون حتما هضم میشه. خب من نمیفهمم لاجیک. مدرسه چرا همه جا خلوت چیز مدرسه تعطیل هم؟ نه. و چرا اینجوریه شب؟ اداره ها تعطیل هم؟ نه. بیشتر از خونه کار. بعد که همه جا باز بشه هنوز همه تو خونه کار میکنن. آره بیشتر. آره دیگه پس آفیسا چی میشه دانتان؟ بانکراپت میشن بعضی ریل استیت اینوستر. اینه که کامرشال خریدن از بین میرن یواش یواش. آره هنوز پاپولیشن میشه 10 میلیون 20 میلیارد. The speed limit is 100 kilometers per hour. که ویدیو تیپ داریم یکی با پیچه جلو ببینه تقسیم دشکم خودم رو درست کرد. سیف هم میشه؟ میره تو یوتیوب. یوتیوب؟ برای خوده؟ هر روز هر دقیقه؟ هر 5 دقیقه مردم میتونن ببیننش؟ آره هر 5 دقیقه آپلود میشه تو یوتیوب اکانت. خیلی بده که مردم هم میتونن به مثلا مایک موسوی میتونن پیدا کنن. اگه الان پابلیکش کردم آره میتونن. خیلی بده که نه نمیدونم مایک موسوی کجا میره ولی آره ویدیو هم اونجا آپلود میشه. صدا منم میره؟ همه رو تیپ میکنه آره. حالا مثلا داره یکی فوش تو ادادی رو گوش میده نگاه میکنه. سیکرت چی سکرت؟ زندگی پابلیکه. من سیکرت من دارم با تو بذار سیکرت زنش داره با هم داره. The speed limit is 100 kilometers per هزار تا hour. سیکرت زنش داره با هم داره که بقیه نباید بدونن. یکی نه من خود بلدی برگردی پیاده تا تو مانا خیلی دادی هست برو ببین بابا چیزی منو کاول کنی؟ برو بابا یه بزن تو مال به من تلفن کن نه بابا ماشین تو فقط یه سال طول میده من به چرخم تو یه سال. نه ببین اصلا اینجوری it's not working. شاید من خریده زیاد کرده بودم دستان پر باشه. داره تو بزن به من that's not nice که مادر مریم با ببین 10 دقیقه پیاده بیشتر نیست. ولولاش کنی برگرد that's not nice تو ما برزه میشه یادم بندازی برم بانک پول بگیرم 1200 دلار 5000 دلار رو دادم بپرسم. خب از کمپانی بگیر کریدیت کارت تو بر بیشتر. یارو خب 11000 دلار همون. خب از کمپانی دارم می what do you expect چیزایی مثلا بذار ببینم 11000 پلاس تکس میشه چقدر؟ 13000. پس این یارو از کجا میارن؟ ازش بپرس. میگه از اروپا با شیپمنت میارن. از کارخونه یه دفعه یه گلمه میارن. خب شاید اونجا ارزون تره. یعنی اینجا دیدی بهت نشون دادم ماشین اینجا نصف امریکا و نصف یک سوم چیزه یوروپ. اگزاتیکار نه اینا اینطوری ها چیزای گرون رو میگن. خب اینجا میخرم اونجا شیپ میتونی بکنی دو برابر بفروش. همونه دیگه. وای قایق میاری